رسیدیم به مرحله هین و بعد از جراحی. درمان‌های ایمپلنت در مرحله اینتراپراتیو و پست آپراتیو توسط چه رادیوگرافی‌های مورد ارزیابی باید قرار بگیرند و در این رادیوگرافی‌ها ما چه چیزهایی رو با هم بحث می‌کنیم. ما کی می‌تونیم بفهمیم که یک ایمپلنتی موفق بوده و یا ایمپلنتی موفق نبوده؟ چه مقداری تحلیل استخوان برای ما نرماله؟ صحبت که کردیم از پست آپراتیو سایت اسسمنت، اشاره کردیم به دو تا مورد. یک در بودن علائم، دو در نبود علائم. گفتیم در نبود علائم انتخاب ما تصویر پری‌اپیکال هست، ولی اگر هر گونه علامتی دیدیم باید بریم سراغ تصاویر CBCT. ما حق نداریم از تصاویر دو بعدی در ارزیابی مشکلات بعد از ایمپلنت استفاده بکنیم. هر اتفاقی افتاد و هر وقت ما از مسیر صاف منحرف شدیم حتما باید بریم سراغ CBCT. مشکل اونجا پیش میاد که ما ندانیم و این کار رو انجام بدیم، یعنی ندونیم اونجا دندون کاری نهفته وجود داره و ایمپلنت من تو قرار میگیره، وگرنه اگر پروتکل های استاندارد رو رعایت بکنیم چرا اینجا ایمپلنت میشود قرار داد. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. وقت شما بخیر. در ادامه بحث ایمپلنت های دندانی در قسمت رادیوگرافی ها در خدمت جناب آقای دکتر هادی حمیدی عزیز هستیم و میخوایم توی این قسمت ارزیابی های هین و پس از جراحی در رابطه با CBCT ها رو بحث بکنیم. آقای دکتر سلام مجدد خدمت شما دارم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستیم. سلام، عرض سلام دارم خدمت شما. ادامه بحث ایمپلنت های دندانی رو با هم پیش میبریم. در جلسات قبل به بررسی رادیوگرافی هایی که در درمان های ایمپلنت مورد استفاده قرار میگیرن پرداختیم. CBCT رو به صورت مفصل صحبت کردیم. نیازهای تشخیصی در پری آپراتیو سایت اسسمنت رو با هم بررسی کردیم و رسیدیم به مرحله هین و بعد از جراحی. اگر خاطرتون باشه در جلسات قبل ما درمان‌های ایمپلنت رو تقسیم بندی کردیم به 3 گروه مختلف. مراحل درمانمون رو اینیشیال اسسمنت، پری آپراتیو سایت اسسمنت و اینتراپراتیو و پست آپراتیو سایت اسسمنت. خب در اینتراپراتیو و پست آپراتیو سایت اسسمنت مهمترین چیزی که برای ما وجود داره اینه که یک، آیا مشکل خاصی ایجاد شده است یا ایجاد نشده است؟ آیا من ایمپلنت رو در موقعیت درستش قرار داده ام یا قرار نداده ام؟ و آیا اوستو اینتگریشن تشکیل شده است یا تشکیل نشده است؟ پس اگر هم خاطرتون باشه ما صحبتش رو کردیم. در نبود هیچ علائمی تکنیک تصویربرداری انتخابی ما تکنیک پری‌اپیکال بود و ما تکنیک پری‌اپیکال رو به عنوان گزینه چویس در نظر میگیریم. یه توضیح مختصری از اینتراپراتیو بدم، بریم سراغ پست آپراتیو و اون 3 مرحله‌ای که داشتیم. بسیار. در حین اینتراپراتیو یه وقتایی من در حین جراحی نیاز دارم چک بکنم که آیا این دریلی که انجام دادم رو آیا درست انجام دادم، به طول درست انجام دادم، با فاصله های استاندارد انجام دادم یا نه. ما کیت های تشخیصی داریم که این کیت ها تشکیل شدن از یه سری در واقع میله های فلزی در قطرهای متفاوت بر اساس دریل هایی که ما داریم و یه صفحه فلزی. این صفحه فلزی میاد روی این در واقع میله ما پیچ میشه و یه فضایی رو ایجاد میکنه که من بتونم یک تصویر پری‌اپیکال پارالل رو تهیه بکنم و من اینجا میتونم مورد ارزیابی قرار بدم که آیا این دریلی که انجام دادم به طول مناسب انجام دادم یا انجام ندادم، مسیرش درسته، فاصله ها درست رعایت شده اند یا درست رعایت نشدن و سایر موارد. پس این میشود اینتراپراتیو سایت اسسمنت. در کنار این اگر خاطرتون باشه ما صحبت اینو کردیم که در کیس هایی که آگمنتیشن انجام می شوند این آگمنتیشن حتما باید توسط CBCT دوباره مورد ارزیابی قرار بگیره. خب به خاطر همین کیس های آگمنتیشن رو ما میذاریم به عنوان اینتر آپریشن سایت اسسمنت. پس ما هر وقت یک آگمنتی انجام داده ایم این آگمنتیشنمون حتما باید توسط CBCT مورد ارزیابی قرار بگیره. ولی چرا؟ الان شما این کیس رو نگاه بکنین، توی تصویر پانورامیک وقتی نگاه میکنیم یک طول مناسبی برای ما فراهم شده است، ولی وقتی میریم تصاویر کراس سکشنالش رو نگاه میکنیم میبینیم یک وید استخوانی در سطح پالاتال برای ما ایجاد شده. این دلیلش چی بوده؟ دلیلش این بوده که متاسفانه همکار جراح اشنایدریان ممبرین رو به صورت کامل بالا نزده و این به صورت ناقص بالا رفته و فقط این سطح
باکالی رو توسط بون متریال پر کرده و در نهایت وقتی که اینجا ایمپلنت قرار بگیره عملا مثل اینه که جراحی انجام نشده و کف سینوس پرفوره میشه. پس ما حتما باید درمانهایی رو که در واقع آگمنتیشن توشون انجام میشه توسط CBCT دوباره مورد ارزیابی قرار بدیم. یا توی این یک کیس دیگه است، اگر چک بکنید از نظر ارتفاع در تصویر پانورامیک به نظر میاد ارتفاع اوکی هست، ولی وقتی تصاویر کراس سکشنال نگاه میکنیم میبینیم که نه، انقدی هم اینجا سینوس لیفت جالبی انجام نشده است. پس حتما باید این مورد رو چک بکنیم. صحبت که کردیم از پست اپراتیو سایت اسسمنت، اشاره کردیم به 2 تا مورد، 1 در بودن علائم، 2 در نبود علائم. گفتیم در نبود علائم انتخاب ما تصویر پریاپیکال هست، ولی اگر هر گونه علامتی دیدیم باید بریم سراغ تصاویر CBCT. الان توی این تصویر شما دارین ملاحظه میکنید که ایمپلنت دندانی متاسفانه به فضای اینفریور آلوولار نرو در واقع تجاوز کرده و این بیمار با یک علائمی مثل بی‌حسی لب پایین مراجعه کرده. یا دوباره توی این کیس مشخص شما دارین میبینین که متاسفانه دریل اومده از فضای اینفریور آلوولار رفته و آسیب عصبی رو برای این بیمار ایجاد کرد. یا توی این کیس مشخص ما جابجایی ایمپلنت دندونی رو میبینیم. خب ما اگر این بیمار رو توسط پانورامیک مورد ارزیابی قرار بدیم به این نتیجه میرسیم که این ایمپلنت دندانی در داخل سینوس مگزیلاری قرار گرفته. ولی قانون به ما چی میگه؟ قانون به ما میگه که ما حق نداریم از تصاویر 2 بعدی استفاده کنیم. وقتی تصویر 3 بعدی این بیمار رو تهیه میکنیم میبینیم که نه، ایمپلنت در داخل فضای سینوس قرار نگرفته و روی سینوس ماگزیلاری قرار گرفته. پس میشه همون قاعده‌ای که ما حق نداریم از تصاویر 2 بعدی در ارزیابی مشکلات بعد از ایمپلنت استفاده بکنیم. توی همون دسته‌بندی‌هایی که در قسمت اولیه گفتید شما بودش که اگر اتفاق نیفتاده بود ما با همون پانورامیک یا پی ای میتونیم رفع و رجوعش بکنیم یا یه تفسیر خوب داشته باشه. اما خب اگر بیمار هر علائمی داشت باید با CBCT حتما مداخله بکنیم. هر اتفاقی افتاد و هر وقت ما از مسیر صاف منحرف شدیم حتما باید بریم سراغ CBCT. الان توی این کیس مشخص دوباره ما ایمپلنت دندانی رو داریم در داخل فضای سینوس مگزیلاری. خب یا اگه خاطرتون باشه توی بحث جلسه مربوط به ارزیابی های پر اپراتیو صحبت کردیم در رابطه با دندونای نهفته. ما الان توی این کیسی دندون کاین نهفته‌ای داریم که متاسفانه جراح همکار دندان پزشکمون دقت بهش نکرده و اینجا اومده دریل رو در داخل کاین نهفته قرار داده. حالا آیا این که این کار اشتباه بوده یا نه لزوما این کار اشتباه نبوده. ما طبق پروتکل هایی میتونیم این کار رو انجام بدیم. مشکل کجا پیش میاد؟ مشکل اونجا پیش میاد که ما ندانیم و این کار رو انجام بدیم. یعنی ندونیم اونجا دندون کاین نهفته وجود داره و ایمپلنت من تو قرار میگیره. وگرنه اگر پروتکل های استاندارد رو رعایت بکنیم چرا اینجا ایمپلنت میشود قرار داد. پس مشکلی از این جهت نداریم. یا توی این کیس مشخص ایمپلنت اومده متاسفانه ریشه دندان کانین رو پرف کرد. الان شما ریشه دندان کانین رو اینجا دارید و ایمپلنتی که اومده و ریشه دندان کانین رو تحت تاثیر قرار داده. یا توی این کیس مشخص متاسفانه ناحیه پریاپیکال ایمپلنت، همون موردی که خدمتتون عرض کردم دقت بکنید، دندون سانتراله و دندان 4 بیمار احتمالاً دندان کانین نهفته داشته، دندان کانینش میز شده و ما اینجا در ناحیه لترال داریم ایمپلنت رو میذاریم. به علت نادیده گرفتن ناحیه لترال فوسا و عدم رعایت انگولیشن در واقع مناسب ما پرفوریشن کورتیکال پلیت باکال رو داریم در ناحیه لترال. باز دوباره اگر چک بکنید این از اون خطاهایی که تو تصویر پانورامیک خودش رو نشون نمیده. من تا CBCT نگیرم عملا این کیس رو نمیتونم تشخیص بدم. اما اومدیم و ایمپلنتمون رو گذاشتیم و هیچ مشکلی نداشتیم، همه چی نرمال بود. اینجا دیگه ما صرفا میریم سراغ تصاویر پریاپیکال. تو تصویر پریاپیکال من قرار چی رو ببینم؟ ما قراره توی تصویر پریاپیکال استخوان ناحیه در واقع کریستال رو
به عنوان بیسلاین در نظر داشته باشیم و به صورت موازی این ترد ها رو از هم جدا ببینیم. حتما باید دقت بکنیم این ترد ها باید از هم جدا شده باشن و به صورت موازی تصویر شده باشن. این یعنی تکنیک پریپیکال پارالل درست گرفته شده. اگر این ترد ها رو هم افتاده باشن همونطوری که اینجا دارین، اینجا یعنی تکنیک تصویر برداری من پارالل نبوده و با زاویه من این رادیوگرافی رو تهیه کردم و این رادیوگرافی قابل استفاده نیست، چون در آینده من نیاز به تکنیکی دارم که بشه تکرار پذیر باشه. خب در رادیوگرافی استاندارد چی میبینیم؟ کرست آلوولار رو به صورت استاندارد لب به لب ایمپلنت داریم میبینیم. استخوان ترابکورال رو هم بدون هیچ فاصله نزدیک این ترد ها داریم میبینیم. ما در نبود علائمی دال بر فیل شدن اوستو انتگریشن به این نتیجه میرسیم که اوستو انتگریشن ما موفق بوده و استخوان تشکیل شده و این ایمپلنت ما به مشکل برنخورده. اما اگر ما یک رادیولوسنسی در اطراف ایمپلنت ببینیم، چه به این صورت چه به این صورت جنرالیزه، یعنی اینجا ایمپلنت من فیل شده و اوستو انتگریشن اتفاق نیفتاده یا اینکه در آینده ایجاد شده. ما به این حالت میگیم پری ایمپلنتایتیس. تقریبا مثل بیماری های پریدونتالیه که در اطراف ایمپلنت ایجاد میشن. ولی ما کی میتونیم بفهمیم که یک ایمپلنتی موفق بوده و یک ایمپلنتی موفق نبوده؟ چه مقداری تحلیل استخوان برای ما نرماله؟ ما معمولا میگیم که میزان تحلیل استخوان 1 میلیمتر در سال اول و 0.1 میلیمتر در هر سال بعد از اون میتونه نرمال باشه. پس بسته به این که ایمپلنت ما در چه تاریخی در واقع کارگزاری شده، این میزان تحلیل استخوان میتواند نرمال یا ابنرمال باشند. اگر مثلا این کیس ایمپلنت یک کیس ایمپلنت 20 ساله باشه، ما تحلیل استخوان نرمالی داریم، چون 1 میلیمترش در سال اول اتفاق افتاده و 1 میلیمترش هم در 10 سال آینده اتفاق افتاده، پس این نرماله. ولی اگر این کیس مربوط به یک کیس ایمپلنت 1 ساله باشه، عملا اینجا دیگه تحلیل استخوان ما نرمال نیستش و از اون شدتی که باید بیشتره. ما الان دوباره اینجا یک کیس فیل شدن اوستو انتگریشن رو داریم میبینیم که میبینید در اطراف این ناحیه ایمپلنت ما این رادیولوسنسی کاملا اومده. اینجا یعنی استخوان در اطراف ایمپلنت تشکیل نشده. ولی لزوما همیشه فیل شدن ها مربوط به عدم اوستو انتگریشن نیستن. شکستگی های فرکچر، شکستگی های اسکرو، اینها هم جزو مواردی هستن که جزو فیل شدن ایمپلنت ما باید در نظر بگیریمشون. باز دوباره اینجا دقت بکنید، این ایمپلنت تقریبا نرماله ولی ما پری ایمپلنتایتیس رو در اطراف این ایمپلنت دندان شماره 6 داریم. ولی لزوما پری ایمپلنتایتیس همیشه در ناحیه کرستال اتفاق نمیفته. در برخی مواقع ما این پری ایمپلنتایتیس رو در ناحیه پریپیکال داریم، بهش میگیم اپیکال پری ایمپلنتایتیس. در کیس هایی که دندان عفونی مجاور ما داشته باشیم و یا حین قراردهی ایمپلنت اوورهیتینگ دریلمون رو داشته باشیم، معمولا بعد از قراردهی ایمپلنت ما یه اپیکال پری ایمپلنتایتیس داریم که در سالهای بعد خودش رو نشون میده و این هم جزو به مواردی هستش که میتواند به عنوان فیل شدن درمان ایمپلنت در نظر بگیریمشون. خب پس ما در این جلسه هم در رابطه با این صحبت کردیم که درمانهای ایمپلنت در مرحله اینتر اپراتیو و پست اپراتیو توسط چه رادیوگرافی های مورد ارزیابی باید قرار بگیرن و در این رادیوگرافی ها ما چه چیزهایی رو با هم بحث میکنیم. ولی دکتر میخواستم اجازه بدید به عنوان در واقع حسن ختام جلسات مربوط به ایمپلنتمون اون 11 تا قانون رو دوباره با هم مرور بکنیم، چون یک مرور کلی میشه در رابطه با کل مباحث رادیولوژی در ایمپلنت. پس ما درمانهای ایمپلنتمون رو از دید رادیولوژی تقسیم کردیم به 3 تا مرحله: Initial Assessment, Pre-Operative Site Assessment and Post-Operative Site Assessment. خب در مرحله اینیشیال ما 3 تا توصیه داریم. 1.
ارزیابی اولیه توسط پانورامیک استفاده در واقع مورد ارزیابی قرار بگیره. برای تکمیل کردن دیتامون از تصاویر پری اپیکال استفاده بکنیم و در مرحله اینیشیال مجاز به استفاده از CBCT نیستیم. در مراحل بعدی قراره برای ارزیابی های پرآپراتیو از تصاویر کراس سکشنال استفاده بکنیم که به صورت ارتوگونال تهیه شده‌اند. به صورت مستقیم، یعنی بله، موازی سطح ریشه ها قرار گرفته‌اند و گزینه انتخابیمون CBCT هستش. اگر قرار است استخوان رو تغییری توش ایجاد کنیم، سینوس لیفت انجام بدیم، بون گرافت انجام بدیم، راموس گرافت انجام بدیم، حتما باید CBCT قبل از جراحی تهیه بشود. یعنی انجام سینوس لیفت بدون CBCT عملاً کار اشتباهیه. 2. بعد از انجام هر کدوم از این جراحی ها مجددا کیفیت انجام اون جراحی باید توسط CBCT تایید بشه و مورد ارزیابی قرار بده. پس ما تا اینجا پرآپراتیو و پست در واقع پرآپراتیو سایت اسسمنت و اینتر آپراتیو سایت اسسمنتمون رو تمام کردیم. رسیدیم به پست آپراتیو سایت اسسمنت. در نبود علائم پست آپراتیو سایت اسسمنت توسط پری اپیکال مورد ارزیابی قرار میگیره. پس اگر بیمارمون رو مرخص کردیم، هیچ مشکلی وجود نداشت، میریم سراغ پری اپیکال. اگر هر مشکلی وجود داشت، از تغییر حس یا لوز بودن ایمپلنت خودمونو گول نمیزنیم، سریع میریم سراغ CBCT که ببینیم مشکل چیه و این مسئله از کجا ایجاد شده است. مرحله 10 صحبت میکنه که ما از CBCT نمیتونیم برای ارزیابی های دوره‌ای استفاده کنیم. ارزیابی های دوره‌ای تابع قانون شماره 8 ما هستند. پس ارزیابی های دوره‌ای هم از قانون شماره 8 استفاده میکنیم و اما قانون آخر، اگر قرار شد ایمپلنتمون رو به هر دلیلی خارج بکنیم، باید توسط CBCT مورد ارزیابی قرار بگیریم. خب این هم شد خلاصه این چند جلسه ای رو که من در خدمتتون بودم. خیلی ممنونم از محبت شما و این وقتی که در اختیار من قرار دادین. امیدوارم که این جلسات برای دوستانمون که علاقه دارن درمان‌های ایمپلنت رو پیش ببرن در واقع مفید بوده باشه و مورد استفاده دوستان قرار زنده باشه. خیلی باعث افتخار بوده آقای دکتر که ما در خدمت شما باشیم. همونطوری که میدونید یعنی اینقدر بحث کامل بود، چون من خیلی از سوالات رو حتی یادداشت کردم تو ذهنم بود که بخوام از شما بپرسم. اینقدر کامل بود که به همشون سر موقع پاسخ داده میشه. باعث افتخار من بود که اینجا همنشین بودم با شما و تونستیم استفاده بکنیم و حتما این بحث و برنامه برای بینندگان عزیز ما هم مفید هست. امیدوارم که بحث رادیوگرافی ها در ایمپلنت های دندانی رو به خوبی پوشش داده باشیم و برای شما مفید بوده باشه. در قسمت های آینده ما به بحث های جراحی و پروتزی ایمپلنت های دندانی هم خواهیم پرداخت. جناب دکتر خیلی باعث افتخار من بود، لطف کردین. ممنونم از شما. خدا نگهدار شما. بزرگوارین. ممنونم از محبت شما. فعلا خدا حافظ. خدا نگهدار.